اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. بنده در آغاز باید یادی بکنم از مجاهدان فلسطینی با این حرکت بی‌نظیری که به عنوان طوفان الاقصی شروع شده، که انصافاً با این حرکتشون امید رو در دل بسیاری از مجاهدان، عزیزان و سرورانی که مشتاق دین و دیانت و اسلامند پدید آوردن. به حقیقت این طوفان الاقصی طوفانی بود که بعدها باید تحلیل بشه که چه حرکت بزرگی رو پدید آوردند این عزیزان. واقعیتش از اون موقعی که انقلاب اسلامی پدید آمد، بسیاری از اونهایی که تیز و هوش بودند گفتند آینده انقلاب اسلامی و اسلامه. اون هم اسلامی با یک منطق ناب پاک اجتماعی که تونسته حرکتی رو پدید بیاره که جهان تشنه این معناست. خیلی تلاش کردند که این رو خاموش کنند، ولی به حقیقت باید گفت اگر این انقلاب از منطق اصلیش دست نکشه، بدانید کلاً جهان باید تغییر کنه. باید این رو دریافت. اونهایی که اهلشن میدونن. حتی کسینجر همون اول گفته بود دیگه مسئله ما با شوروی نیست. همون اوایل که انقلاب پیروز شد، از این بعد دیگه دعوامون با اسلامه. اون هم اسلام با تقریر حضرت امام رحمت الله علیه، اون تقریر ناب دینی به تعبیر حضرت امام، اسلام ناب محمدی صلی الله علیه وسلم. عرضم اینه که با پدید آمدن این انقلاب دیگر از این بعد باید منتظر باشیم. فقط اینجا پایه محکم باشه، اندیشه های ناب انقلاب ازش گرفته نشه، که به حمدالله رهبر معظم انقلاب بسیار هوشمندانه در این زمینه عمل کردند و این سالیان سال تونستن این حرکت رو در مسیر درست هدایت بکنند. اینجا محکم باشه. بدانید نه تنها صحبت مسئله فلسطین و فتح اون منطقه است، صحبت دیگری است. شاید باور نکنید باید منتظر فتح اروپا هم باشیم، نه به این معنا که گاهی گمان میکنند. نه، این حرکت خودش خیلی جاها رو میگیره. نوع برخورد غربی ها خود خبر میده که دیدن چه اثری داره این اندیشه انقلاب ما. به هر ترتیب این عزیزان با این حرکت یک مقطع جدیدی رو از حرکت و جهاد نشون دادن که انصافاً وضعیت کل منطقه را تغییر خواهد داد. میبینید انشاءالله. و به گمان من باید همون منطق اصلی قرآنی رو گفت، مکر و مکر الله و الله خیر الماکرین. اونها مکر خودشون رو میکنند. اونها هم در این زمینه هم رسانه دارند، هم نیروی نظامی دارند، هم ثروت و امکانات فراوان دارن، همه چی دارن، ولی یک چیز رو ندارن، خدا رو ندارن. کسی خدا رو نداره هرچه هم بخواد حرکت کنه، مکر و مکر الله و الله خیر الماکرین، خدا بهتر مکر میکنه. و اگر اون سنت الهی رو یه وقتی انشالله شد توضیح بدم، باور شاید نکنید همان چه که مایه قوت دشمن است، همان رو خدا مایه ضعف دشمن قرار. خاصیت نظام عالم اینجوریه. یعنی مکر و مکر الله و الله خیر الماکرین، مکر خدا گاهی از همون راهی که مایه قوتش حساب میشه. اگر رسانه است مایه قوتش از همون راه، اگر نیروی نظامی است از همون راه.
خاصیت نظام عالم اینه، مخصوصا اراده الهی تعلق بگیره که معمولا اراده الهی هم انضباط هایی داره که تعلق میگیره. یکی از انضباطاش اینه تو واقعا خدا رو یاری بده، ان تنصر الله ینصرکم. این قاعده نظام عالم، واقعا خدا رو یاری بده، ببین خدا با تو چه میکنه، چه در سطح فرد، چه در سطح اجتماع، چه در سطح جهانی. که من این حرکت اخیر رو یک نقطه عطف جهانی هم میبینم، نه فقط در حد این منطقه در نظر بگیرید. واقعا حرکت جهانی است، اصلش هم برمیگرده به همون انقلاب ما و این حرکتی که این انقلاب پدید آورد، ذهنیتی که پدید آورد، رزمنده‌ای که پدید آورد، منطق ناب جهادی که پدید آورد، منطق اخلاصی که نسبت به حرکت جهادی پدید آورد. اون منطق ناب شاید باور نکنید اون موقعی که ما اون 8 سال جنگ تحمیلی رو داشتیم طی می‌کردیم، بعضیا باور نداشتن که اون 8 سال جنگ چه اثراتی میذاره. بعضیا نمیدیدن حضرت امام درش برکات میدید. واقعا اینجوری بود. ما دسته از برکات هست از همون 8 سال جنگ. الان بسیاری از نیروهای ناب ما مال اون منطقه است، اون موقع هست. سردار شهید سردار سلیمانی اون موقع پرورش پیدا کرد و بعد این حرکتی که میبینید ریشه در همون 8 سال جنگ داشت. ظاهرش سختی است، ولی اون مکر الهی که میخواد کار بکنه در این نظام عالم میگه شما سختی میبینید ولی من در دلش حرکت و جوشش و راحتی میبینم. میبینید آینده ای رو که پدید میاره. به هر ترتیب باید تشکر کنیم از رزمندگان فلسطینی که صهیونیست ها رو به لرزه در آوردن، بلکه بیش از مسئله لرزه در آوردن داره تغییرات جدی پدید میاد. اونهایی که اهلشند میدونند هر صورت مسئله‌ای که در منطقه رقم بخوره بدونید آینده این گونه خواهد شد. مهم اینه آدم منطق ناب دینی رو بفهمه و در این مسیر حرکت کنه. به همین مقدار اکتفا کنم. برگردم به بحثی که در جلسات پیشین داشتیم. ما در جلسات پیشین در باب معنویت دینی و در باب سلوک مطالبی رو عرضه کردیم و این نکته ها به دست آمد که اساساً مسئله سلوک و معنویت دینی دغدغه خدا داره و دغدغه بندگی خدا داره و میخواد یک زیست مؤمنانه موحدانه داشته باشه. میخواد با این حرکت به اون کمال نهایی که برای انسان تصویر شده برسه، اون کمال نهایی که گفته شده جنت ذات و جنت صفاته. میخواد این حرکت رو یک نفر که بخواد در مسیر سلوک حرکت کنه به او توجه میکنه. عرض کردیم سلوک برای خودش از یک جهت به امر قلبی گره میخوره، یک معامله قلبیه و به باطن گره میخوره. یعنی باطن درگیر نشه. شما در سطح ظاهر هر چقدر بایستید سلوک نمیشه، باید باطن رو تحول داد و این تحول هم تعبیر کردیم ارتقاء معنوی و ارتقاء در عوالمی است که باید او رو سیر کنه و بره و ریشه داره در اون زیست مؤمنانه موحدانه‌ای که باید داشته باشه. اینها رو عرض کردیم. در سلوک مسئله باطنی مطرحه، در سلوک دغدغه خدا مطرحه، در سلوک مسئله ریاضت شرعی مطرحه. ریاضت شرعی رو توضیح دادیم، فی الجمله توضیح دادیم. ان شاء الله بعدها ما اصلا باید بحث ریاضت شرعی رو به صورت جدی‌تر مطرح کنیم. ان شاء الله خدا روزی ما بکنه ما هرچی از این منطق ها بشنویم و منطق ناب قرآنی را، منطق ناب دینی رو بشنویم، به ویژه بزرگانی که در این مسیر، در این مسئله این مسیر رو طی کردند و رفتند، راهگشا هستند، از اونها استفاده کنیم، حرف رو بفهمیم، خیلی راه انسان باز میشه. انسان با اونی که میفهمد، با اونی که در جانش مینشینه داره حرکت میکنه، اقدام میکنه. لذا باید فهم را و بصیرت را پدید آورد و بعد از اون میبینید بسیاری از نتایج ناب میاد. مخصوصا جوان
یک نکته از نکته‌های توحیدی رو بفهمه، بسیاری از مسائلش حل میشه. این رو باید جدی گرفت. جوان معمولاً یک منطق ناب رو یاد گرفت، همه جا این راهگشای زندگیش و انشالله باید در این بحث ها بیش از پیش بهش پرداخته بشه و حل بشه و انشالله عرض خواهیم کرد. اگر احیانا وعده به آینده میدیم به موضوع بحث ما، چون الان به نحو جدی مرتبط نمیشه یا اگر بخوام توضیح بدم از بحث در میریم، لذا سعی میکنم به حداقل اکتفا کنم. انشالله وقتش بحث مفصل باید کرد. چرا ما اصلا لقمه ما باید اینها باشه؟ چرا ما از این حرفا نشنویم؟ چرا ما اندیشه های ناب دینی رو نشنویم؟ چرا اون چه که در اهل بیت در اوج میگذره چرا ما نباید خبر داشته باشیم؟ چرا؟ خب باید اینها رو شنید. باید در این زمینه بسیاری از نکته ها رو دریافت. سخن این نیست که بسیاری از مسائلی که در این نوع بحث ها گفته میشه در دین نیست، همش هست، اصلش تو دینه، فقط باید اینا رو دریافت. بله، ارتقای روحی میخواد، ارتقای علمی میخواد، حرف شنیدن میخواد، خیلی باید حرف شنید، واقعا باید حرف شنید، این رو باید توجه کرد. به هر ترتیب بحث سلوکی که عرض کردیم، بله سلوک این مسائل درش مطرحه. امر باطنی مربوط به قلب، دغدغه خداست، زیست موحدانه میخواد، بحث ارتقاء در عوالم بالاتر معنوی میخواد، در ملکوت عالم باید سیر بکنه انسان، اینها هست، دست به کار شدن داره. این رو گفته بود. بعد از این بحث از جلسه پیش رسیدیم به اینجا. خب حالا که چون این چیزی هست، سلوک اجتماعی که گفته میشه به چه معناست؟ و ما با این سوال پیش آوردیم بحث رو که اساساً یه همچی چیزی که از شما از سلوک سراغ میدید، امر باطنیه، امر قلبیه، عوالمی رو باید طی کنه. این دو مسائلی که مطرح میکنید، خب اینها چجوری جور در میاد با حرکت اجتماعی؟ بلکه برخی‌ها اصلا میگن اگر میخواید کار باطنی کنی مسئله انزوا و عزلت است و بعدش هم باید به خودت بپردازی و به درون بپردازی و باید به مسائلی از این دست توجه کنی و به بیرون توجه نداشته باشی و از بیرون ببری و این مسائل گفته میشه. اگر اینه اصلا باید یک نوع انقطاع از این نوع امور پیدا کرد. اقدام اجتماعی معنا نداره، حرکت اجتماعی معنا. بعضیا شاید اینجوری بگن و گفتن و بعضی اصلا برای همین سلوک رو و عرفان رو میگن از دل او حرکت اجتماعی در نمیاد. من فقط همینجا عرض کنم، تعبیر از امام رو دیدید، عارفان مبارزه جو، این تعبیر رو دیدید از امام در اون بحبوها گهگاهی میگه عارفان مبارزه جو، یک چیزی میفهمه. به نظرم باید این رو ما در این بحث ها بهش توجه کنیم که میخوام وارد بشیم و بحث کنیم. خب این سوال رو مطرح کردیم و بعد گاهی این تعبیر رو کردیم، اساساً آیا سلوک با اقدام اجتماعی، با حرکت اجتماعی، با حضور در صحنه‌های اجتماعی سازگاره؟ من عرض کردم اگه بخوام به طور خیلی خلاصه اول میگم بله، در دین سازگاره. این کف مسئله است، سقف مسئله اصلا چیز دیگری است. اصلا دین اون حرکت‌های نهایی سلوکی رو با اجتماع بسته و در فضای اجتماعی پیش میبره و این توضیح داره. ما انشاءالله باید جلسات بعد بهش بپردازیم. کف کار مشخص، سقف کار هم عرض کردیم، میخوایم ورود کنیم. گفتیم یه مقدمه بگیریم. این مقدمه رو که در جلسه قبل گفتیم، نیمی از اون رو گفتیم، نیمیش مونده. اون چیه؟ گفتیم اگر بخوام خوب بررسی کنیم، یک مقدمه میخواد که اساساً دین برای سعادت انسان چه میکنه. ما عرض کردیم دین برای سعادت انسان 3 ساحت رو مطرح میکنه. یکی ساحت دنیا، یکی ساحت آخرت، یکی ساحت فوق آخرت، یعنی بحث خدا. ادبیات فوق آخرت رو هم اهل بیت به ما دادند که گاهی صحبت عبادت تاجرگونه هست، کسی که میخواد بره بهشت، عبادت پردگونه است، اون کسی که میخواد از جهنم رهایی پیدا کنه. و بعد امام صادق میفهمه اما یه نوع عبادت دیگری است، اون عبادت عشقی است، حبا له. و بعد میفهمه این و هی افضل العباده،
یعنی دیگه دغدغه مسئله بهشت و جهنم نیست که من جهنم نرم به بهشت برم، اینها نیست. فوق این مطرح اون دغدغه خود خدا و عشق به خدا. و بعد حضرت میگه این افضل عبادت است و این عبادت احراری. میخوام بگم اگر میگیم فرا آخرت، فوق مسئله آخرت، این بیان امام صادق و از این دست فراوان اهل بیت دارن انشاءالله بعدها اشاره. خب بر اساس این ما عرض کردیم معنا نداره دین بخواهد سعادت انسان رو تامین کنه، مرحله نازلش که این بدنه بهش توجه نه، اینا رو در جلسه قبل گفتیم. و معنا نداره دین بخواهد سعادت انسان رو تامین کنه به آخرت توجه نکنه. چرا؟ آخرت آینده اوست، بلکه آخرت و ابد همکنون در او زنده است. در جلسه قبل اندکی در این زمینه توضیح. حالا سوال چرا فوق آخرت رو دین مطرح میکنه؟ دین که سعادت انسان رو میخواد، معنا نداره سعادت انسان رو بخواد فوق آخرت رو نخواد. مسئله اون توحید رو توش اشباع نکنه و توجه به توحید رو درش در نظر نگیره، بلکه قوی ترین سعادتی که برای انسان میخواد بیاره همین سعادت فوق آخرت که میخواد پدید بیاره. چرا؟ چطور؟ به چه دلیل؟ ببینید اگر انسان رو کسی بشناسه میتونه بگه چنین انسانی با چنین وضعیتی معنا نداره مسئله توحید براش مطرح نشه. این میخوام توضیح بدم. معنا نداره مسئله معنویت براش مطرح نشه و معنا نداره دین به این سعادت توجه نکنه، بلکه اصلا حقیقت انسان همینه. اینو میخوام امشب توضیح بدم، وارد این بحث بشم. ببینید اساساً دین یک صحبتی داره در نسبت انسان با خدا. اندکی رو من در این جلسه برای اینکه این بحث ما سامان پیدا کنه میگم، انشاءالله باید بعدها به طور مفصل به این اندیشه ها پرداخت که جا داره ما این بحث ها را، بحث های قرآنی است، بحث های در بیان اهل بیت، بحث های عمیق در باب انسان، باید به اون توجه کرد. اون چیه؟ ببینید ما اینجا که الان هستیم از یک جهت خیال می‌کنم من یک چیز مستقل از خدا هستم. درسته خدا منو پدید آورده، ما الان اینایی که معمولا میفهمیم اینجوریه، خدا ما رو پدید آورده، ایجاد کرده و اون نحوی که از ایجادم میفهمیم چیه؟ همین که خب خدا ما رو ایجاد کرده، ما الان هستیم، خلقمون کرده، ما هستیم، ولی خودمون رو مستقل میبینیم. واقعا حقیقت اینه در باب انسان، نسبت انسان با خدا. فقط همینقدر که خلقی کرده و یک توجهی داره از دور، مثلا اینجوریه، هم چیزی که گاهی بعضیا برداشت دارن، خدا از دور داره یک توجهی به بنده میکنه، اینه یه چیز دیگه است. اینه یه فکری بکنیم در زمینش. بعضی از بزرگان از آیات این رو فهمیدن. اگر خوب نگاه کنید اصلا صحبت اینجوری نیست. ما الان بنده به حقیم به تمام معنا، ولی برای ما واضح نیست. الان به حسب ظاهر ما اینا رو نمیفهمیم الان. خب خدا که میفهمه، خدا که میدونه، خدا که میبینه، این بنده اصلا بنده، این رو باید دریافت. این چیه؟ چه چیزی هست؟ در قرآن کریم گاه گفته میشه کل له قانتون، کل له قانتون، همه ملک خداست و همه خاضع وجودی نسبت به حضرت حقن، مطیع وجودی حقن، تذلل وجودی نسبت به حق دارن. این رو میگن قنوت و قانتون. دقت میکنه کل له قانتون. در قرآن کریم تعبیری که آمده در آیه 115 و 116 سوره بقره این گونه است: و قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. بعضیا میگن خدا فرزند اتخاذ کرده. خداوند میگه منزه از خدا. بل له ما فی السماوات والارض، آنچه در آسمان و زمین است ملک خداست. که این ملک رو هم ما خوب نمیفهمیم ابتداءً در این بحث‌های اولیه. با این ذهنیتی که ما داریم اولا خوب نمیفهمیم، میگیم خب ملک دیگه، درست مثل اینکه این کتاب ملک منه، اینجوری نگاه. ولی ملک خدا ملک حقیقیه. شما الان خودتون
این تصویری که در ذهنتون میسازید ملک شماست یا مال شما نیست. اون چی که در درون شما وجود داره فکر میکنید مال شماست یا مال شما نیست. اونم ملکیته، اما از این دو ملکیت نیست. این ملکیت چجوریه؟ من این رو وقتی فروختم دیگه مال من نیست. ولی این علم رو حتی به اعطا هم به کسی بکنی از تو جدا نمیشه، این مال توست. این رو ما میگیم ملک حقیقی. اندکی در خود نمونه هایی داریم ملک حقیقی رو میفهم. ملک حقیقی خدا رو اگر کسی بخواد بفهمه یعنی هیچ چیزی رو اصلا نمیتونی پیدا کنی مگر اینکه حقیقتش ملکه. نه حالا ملک خداست و یه چیز دیگر هم هست، نه حقیقتش ملکه، مال خداست. ملک حقیقی اون هم اگر کسی بفهمه اون احاطه وجودی حضرت حق را که همه جا رو او پر کرده، اون فراخنای دل شما، اون جایی که شما دعا میکنی اذا سألک عبادی انی فانی قریب، خدا چجوری به ما نزدیکه؟ از رگ گردن نزدیکتر. چجوری نزدیکه؟ از آنچه که ما میفهمیم به عنوان قرب هم گذشته. گاهی قرآن میگه واعلموا ان الله یحول بین المرء و قلب، انسان و قلبش، خدا بین انسان و قلبش حائل است. یه جور دیگری است این صحبت. یعنی هیچ هیته‌ای حتی اون فراخنای دل که میگویم مال من است از دست خدا در نمیره. اینو متوجه باشیم. هیته خدا را که وقتی گفته میشه جوری در قرآن کریم صحبت میکنه که خدا هیچ هیته‌ای از هیته ها را نمیتونی از او جدا کنه. همه جا هیته خداست و حتی همون جایی که به تو یه اراده میده، الان به من اراده داده من میتونم دستمو تکون بدم، درسته؟ ولی یادتون باشه همین هیته که به من اراده داده منو گذاشته چنین بکنه از هیته کار خدا در نمیره. این تعبیر که میگیم به حول الله و قوته اقوم و اقعد چی میگه به ما؟ من دارم بلند میشم، من دارم میشینم، ولی میگم حول قوه الهی تو اینجا هست. یعنی هیچ هیته‌ای. این رو ابتداء برای ما هضمش سخته. الحمدلله در سنت اسلامی فیلسوفان ما، عارفان ما به عمق این رو بحث کردند و به نتیجه رساندند. برهانهای خیلی واضح و شفافی داره. من الان ابتداء نمیخوام وارد در اونا بشم، میخوام بگم اصل این اندیشه قرآنی رو میخوام بفهمیم. تا این رو گفتید حول و قوه خدا هست، یعنی همون جایی که تو میگی من دستم را تکان دادم همون جا حول و قوه خداست، از حول و قوه خدا در نمیره. حول و قوه خدا همون جا هست. حالا چون این رو حول و قوه رو عرض کردم، یه بیانی است در باب امام صادق. شخصی میره سعایت میکنه در باب امام صادق پیش حاکم عباسی و سعایت به دروغ هم میکنه، یعنی اصلا این واقعیتی نداشت. میخواست خوش خدمتی کنه و بگه من خیلی جانب شما رو میگیرم و با امام صادق خوب نیستم، چون این کاری کرد و به دروغ گفت. حاکم عباسی امام صادق رو خواست. به امام صادق گفت شما فلان جا فلان مطلب رو گفتی. حضرت فرمود من چون این نگفتم. اون حاکم گفت من شاهد دارم. حضرت فرمود شاهد دارید بیارید. شاهد هست بیارید. این شخص اومد تا امام صادق رو دید به خودش لرزید، دید که دروغ هم گفته واقعا. حاکم گفت ببینید ایشون میگه. امام صادق پرسید تو این صحبت رو میکنی اینجا دیدی؟ اگه بخواد بگه نه، این حاکم بیچاره اش میکنه. ولی از یک طرف هم سعایتی کرده بود و خبط بزرگی هم شد و مسائلی پیش اومده بود برای خودش. امام صادق گفت حاضری قسم بخوری؟ گفت آره. حاضری قسم بخوری که من چنین گم؟ گفت. امام صادق فرمود خب قسم بخور. این شروع کرد به اسماء رحمت خدا گفتن و بعد که مثلا من این دیدم که شما چنین گفتی و اینا. امام صادق فرمود اینجوری نکن، همینی که من میگم و تو بگو. تو بگو اگر من خلاف گفتم از حول و قوه الهی در میام، به حول و قوه خودم تکیه میکنم. یه تا همین رو گفت دردم عاجز شد افتاد.
یعنی ما برای ما واضح نیست ولی این حقیقت در ما هست. خب حجت خداست، میدونه و میتونه چون این کار. این حول و قوه در ما هست. هرچند کسی قوی بشه، مثل عارفانی که قوی میشن میبینن حول و قوه خدا داره چه کار میکن تو عالم. این فعل خدا ما رمیت از رمیت ولکن الله رما برای اهل الله واقعا واضحه. میبینن اون جایی که کار میرسن، شهود میکنه، میبینه چجوری این نور حق آمده و داره کار میرسه، چجوری این نور حق همه جا جاری است و داره کار میرسه. اینا رو میبینن، برای اینا واضحه. کسانی هم که معمولا در کار فلسفی بودن، اونها هم بحث‌های جدی دارن. اون بحث وجود رابطی که بین اونها مطرح جناب ملا صدرا، که انصافا این تعبیری که از امام داره ملا صدرا و مل ملا صدرا و ما ادراک مل ملا صدرا، نمیدونیم در ملا صدرا چه خبره. از امام دیده که این اون معضلات سنگین شریعت را با نیش قلمش، با نور فکرش حل میکنه و اون نکته اصلی و دقیقاً اون چه که در دین آمده هم درست میکنه، که خودم انشالله عرض میکنم. ایشون به همون انتم الفقراء الی الله توجه میکنه و همین آیه رو معنا میکنه، تفسیر میکنه، ولی در این حال کار فلسفی دقیقی میکنه، بهش میرسه. خب اون چی کار میکنه اونجا؟ جناب مولا صدرا با اون نکته‌ای که میگه ما عین فقریم، عین ربطیم. این رو باید فهمید. تو بحث علیت این رو حل میکنه، استدلال میاره. عین ربط اصلا چه کاری از او برمیاد مگر با همان حقیقت مستقل حضرت حق؟ چه کاری از او؟ هیچ کار برمیاد از اوست. این رو توضیح میده و اون حقیقت اصلی ما، یعنی همین الان وصل به حقیم، همین الان اینک هر کاری میکنیم با حق میکنیم، هر فکری میکنیم با حق میکنیم، وجود ما با حق هست. این رو توضیح میده و توضیح دادی شد. و انصافا باید در جای خودش بحث‌های جدی‌تری رو بکنیم. این فیلسوفان ما چجوری تونستن به این اسرار بزنن؟ به برکت شریعت. خود صدرا میگه من به مشکات نبوت رسیدم، با اینها حلش کردم، ولی تحلیل فلسفی و عمیق ازش ارائه. حالا این بحث رو که جناب مولا صدرا داره، عارفان ما شهود میکنه این معنا رو یافتن. این حقیقت میشه چی؟ ملکیت حق همه جا رو گرفته. ملکیت حق همه جا رو گرفته، یعنی شما هیچ هیته ای رو نمیتونی دست بذاری بگی این هیته خدا نیست. اگر بتونی یک جا رو بگی که اون هیته خدا نیست، در حقیقت او اصلا ربط به خدا نداره، مخلوق خدا هم نیست. باید هر جایی رو دست میذارید خالقیت حق، ربوبیت حق، الوهیت حق رو ببینید. برای خوش توضیح داره، میرسی میشن. خب درست شد. این بیان رو که میکنن، بعد میگن خب الان بخوام خودمو بفهمم چیه؟ اگر خودم، ببینید همون نسبتی که من دارم، میگم ما این دست رو تکون میده، منم که این دست رو تکون میدم، میبینم پایه اینه، پایه من کیه؟ پایه من کیه؟ یعنی حقیقت من، پایه این دست من میگم منم، ولی پایه این حقیقت کیه؟ خداست. این رو قرآن کریم میگه چون ملک خداست. و بعد این رو میفهمم که له ما فی السماوات و الارض کل له قانتون، همه عالم همه خاضع وجودی حقن، مطیع وجودی حقن، وصل به حقن، با حق معنا دارند. این رو اگر من بخوام با زبان دینی بگم، این رو تعبیر میکنم به بندگی تکوینی همه موجودات عالم. این کل من فی السماوات و الارض الا آتی الرحمن عبدا، این تمام موجودات عالم میبینی همه عبد خدان. این حقیقت ماست، یعنی حقیقت ما این ربطه. باز بذارید اینو بگم، در قیامت بحث هایی است، بحث قیامت در قرآن، اونا رو خوب توجه کنید. گرچه بحث های عمیق و سنگینی است، ولی واقعا این بحث های قیامت عجیبه. در قیامت این گونه گفته میشه لمن الملک الیوم لله الواحد القهار. پرسیده میشه پادشاهی، ملکیت، هر لمن الملک رو چند جور معنی، ولی پادشاهی از آن کیه؟ دست کیه؟ اینجا این لمن الملک الیوم، امروز روز قیامت، روز بروز حقیقت. آیاتون باشه، خیال نکنید یعنی اینجا نبوده اونجا پیش اومده. اینجا در ما هست، اونجا فقط کشف قطاع می شود.
اون تعبیری که علامه آورده لقد كنت فی غفلة من هذا فکشفنا عنک غطاءک فبصرک اليوم حدید. تو دنیا بودی همین خبرها بود، فقط پرده بر چشمت. بعدن که رسیدی به قیامت کشف غطا، یعنی پرده رو کنار. الان چشمت تیز شده، یعنی همون که بوده رو داری میبینی. قیامت این نیست که یعنی چیز خاصی است که نبوده بعدن پیدا شده، نه، همه حقیقتی اینجا بوده اونجا فقط آشکار میشه. معاد ما اینجا ساخته میشه، در آخرت آشکار میشه. همینجور اصل توحید، در توحید اونجا اینجوری گفته میشه لمن الملک الیوم، گفته میشه این پادشاهی از آن کیه. بعد خداوند میگه لله الواحد القهار، مال خدای واحد قهار. این تعبیر واحد قهار که در قرآن مکرر هم میاد، اون یگانه دارای قهری که دومی برای خود نمیگذارد، یعنی همه جا رو میگیره، میبینید همین یکیست همه جا. این که گفته میشه در جهان پس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب الله، ما تو دنیا جنب الله بودیم و این کاری متوجه نیستیم. الان برای ما واضح نیست. بله مؤمن تمرین هایی میکنه، همین نمازی که شما میخونید، همین نمازی که شما میخونید توش بگردید، یه مقدار حال خوش پیدا کنید، یه حضوری پیدا بشه. اون موقعی که میشه، در لحظه‌ای که اینجوری میشه با خدا ارتباط برقرار کنید، احساس میکنید با خدا چجوری ارتباط دارید. فراخوان دل پر میکنه، آره، همه جا رو هم پر میکنه، آره. وصله به کی هستید؟ به این بی‌نهایت، این حقیقت بی‌نهایت. اینجا هست، همه جا هست. یعنی ما احساس نمیکنیم اینجا مثلا نیست، اونجا هست. الله فی قبلة المصلی که گفته میشه معناش نیست کسانی که حال خوش پیدا میکنن، تو خود دعا هم نگاه کنید، حال خوش پیدا کنید، اون موقع خدا رو میخونید، همون فراخنای دل میگید ای خدا. کی رو میبینید اینجا؟ میگید خدا. با کی صحبت میکنید؟ خدا. همش اینجاست؟ نه، اینجاست و همه جاست. یعنی این رو حس مختصری داریم. این همون فطرت ناب ماست که اندکی سر در بیاره و شریعت با همین نماز، با همین دعا برای ما راه رو باز میکنه. ولی حالا چون این حقیقتی روز آخرت که میشه لمن الملک الیوم لله الواحد القهار، همه جا خداست. تازه اونجا جلوه میکنه که امام صادق فرمود لمن الملک رو خدا میگه، لله الواحد القهار هم خدا میگه، یعنی سوال رو خودش میکنه، خودش، یعنی دومی پیدا نمیکنه، عالم رو گرفته. این حقیقت نیست، این حقیقت اصل حقیقت ماست. یعنی اگر بفهمیم، فقط پرده الان کنار بره، ببینیم اینه، همین الان ببینیم پرده کنار بره، اون حقیقت به ناب بودنش. چون ما معمولا حتی شهود هم داشته باشیم، شهود ناب نهایی نیست. شهود ناب نهایی از این دست مال عده خاص است، ولی این تو قیامت برای ما پیدا میشه. الان هم همین هست، یعنی همین الان هم اینجوری هستیم. الان اصلا منو بخوام معنا کنم بدون خدا معنا نداره. هر انسانی، هر موجودی، هر مخلوقی رو بدون خدا این رو میگن بنده بودن انسان، بنده بودن همه موجودات. این کل ما فی السماوات و الارض الا آتی الرحمن عبدا، همه عبد خدا، عبد تکوینی. حتی اینجا این عبد تکوینی که میگیم همه رو میگیره. توضیح میدن، خداوند این گونه توضیح میده که هیچ کس نیست مگر اینکه عبده. حتی اونجایی که داره شیطنت میکنه از عبد بودن در نمیاد. اون هیته اراده رو که خدا بهش داده توضیح داره، ان شاء الله باز بعداً میگیم در هیته ارادهش داره چی کار میکنه، ولی از عبد بودن در نمیاد. در این نظام عالم همه اینجوریه. خب این حقیقت اصلی ماست، یعنی حقیقت اصلی ما بندگی است، بنده بودنه، بنده تکوینی بودنه. یعنی اصلا به تعبیری من خودم رو بخوام نگاه کنم، باید خدا رو هم نگاه کنم. اصلا خودم بخوام ببینم و خودم رو بفهمم. علامه طباطبایی یه بیانی داره، میگه این از این نشأه انسان در میره، آینه که میشکنه تازه میفهمیم چه خبره. یعنی همش ما تو آینه میبینیم، میگیم الان به ما بگن، میگیم آقا همین میبینید این حرکت هایی که شده، این ماشینی که داره میره، اون نمیدونم درختی که اونجا قرار گرفته، این بادی است که داره میوزه، اینا رو میبینیم. خب اینا رو میبینیم، ولی آینه بشکنه که ببینیم حق این که نبود، همش حق بود، ما خیال میکردیم اینجاست. آقایون و رفا میگن ما این رو میبینیم اینجا، یعنی میبینیم اسماء الله. این تعبیری که در دعای کامل دارید
به اسمائک التی ملأت ارکان کل شیء، یعنی همه اسماء الله. بعضی از عرفا بیان میستن نگاه میکنن مردم، همین هر چیز رو نگاه میکنه، میگه من دارم اسماء الله میبینم. میبینه اسماء الله میبینه. ما حالا اینجا میبینیم این درخت، این نمیدونم انسان، اون نمیدونم باده، اون نمیدونم چه، از همینا رو میبینیم، ولی اونا اینجوری میبینن. یعنی بنیاد، اگر کسی بنیاد ببینه میگه اصلا انسان بدون خدا معنا نداره. انسان بنده خداست. این بنده تکوینه، بنده تکوینی حق. این رو بخواید معنا کنید، گاهی میگید انتم الفقراء الی الله ایها الناس، این تعبیر آیه 15 فاتحه، یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله، شما عین فقر به خدایید. اصلا کجاست که شما کدوم موطنی که تو بخوای بگویی در این موطن من جدای از حق معنا دارم؟ همش ربط به خداییم، همش فقر به خداییم و همش هم کل له قانتون، همه خاضع وجودی نسبت به حق. خب کسی این رو بفهمه بدون انسان یعنی این. اصلا میشه دین بخواهد سعادت انسان رو پدید بیاره بدون اینکه این اندیشه بندگی رو داشته باشه؟ به نظر شما در دین مهمترین اندیشه‌ای که وجود داره چیه جز بندگیه؟ ان اعبدونی هذا صراطم مستقیم. یعنی اون بندگی رو تو داری، در صحنه اراده هم تو بنده باش، چه بخوای چه نخوای تو بنده ای، ولی به حقیقت تن بده، با حقیقت زندگی کن، به مجاز زندگی نکن، با حقیقت زندگی کن. و به تعبیر دیگر میشه دین بخواهد سعادت انسان رو با دستورات دینیش، با اندیشه های دینیش پدید بیاره، به این مسئله اصلا توجه نکنه. اگر به من بگید میگم این اصله، بد انسانه، بد بدنشه. یعنی اگر دین به سه ساحت بدن و دنیا و ساحت نفس و آخرت و ساحت بندگی و توحید اشاره میکنه، این سه ساحت اشاره میکنه و به این سه ساحت توجه میکنه و سعادت رو رقم میزنه، رابطه‌ش هم طولیه. یعنی اگه به من بگید عمیق‌ترین ساحت انسانی کجا این پوسته ها رو میندازیم و مشخص میشه؟ قیامت. کسانی هستن اینجا این کار رو کنن؟ بله. ائمه تشویق کردن به این؟ بله. در جلسات قبل عرض کردم اون مردان الهی که به این صحنه میرسن، امیرالمومنین میگه لااقل اندکی از خصیصه‌ها اونها رو داشته باشید شما. یعنی اگر نمیتونید 10 خصلتشو پیاده کنید، لااقل یک خصلتشو پیاده کنید و این رو باید در کار آورد. خب کسی اگر این معنا رو از دین بفهمه، دستورات دینی اساساً درسته، نماز گفته شده، انفاق گفته شده، خوشدلی گفته شده، خیلی از کارها رو در دین دستوراتش رو میدونید. این دستورات دینی آمده با همه شعبش قرار 3 تا کار رو یک جا بکنه، هم دنیامون رو آباد کنه، هم آخرتمون رو و هم توحید رو. و این 3 هم به هم گره زده است. الان وقت ندارم اینا رو توضیح بدم. جوری کرده دنیامون به آخرت وصله و جوری کرده آخرتمون به توحید وصله. توضیح دارین. همینجا یه اشاره بکنید. هیچ شنیدید در مورد درجات بهشت، طبقات 8گانه بهشت چیزی شنیدید؟ خب این طبقات چیه؟ اگر به من بگید تمام این طبقات با قرب و دوری از حق معنا داره. اندکی قرب باشه اون طبقه پایین، یک کمی بیشتر باشه، اینا توضیح داره. همه کل اون قیامت، کل اون چیزی که در آخرت گفته میشه اینجوری بسته شده، با توحید بسته میشه. و جالبه حتی اینجوری هم گفته عمل نیک هم بکنی توحید نباشه، کفر باشه، پذیرفته نیست، ثبت عمل. اینم توضیح داره ان شاءالله در جای خود. چی میخوام بگم؟ این 3 ساعت رو به هم گره زده دین، همه هم در همه اعمال آورده و این باعث شده بسیاری از عالمان ربانی پرورش یافته در دین ازشون بپرسید راه سیر و سلوک چیه؟ میگن همین شریعت، همین دستورات دین. البته بعدا باید توضیح بدم در این زمینه ان شاءالله جلسات بعد، ولی الان اصل اندیشه رو بگم. میگن همین دستورات دین. بله واقعا همین دستورات دین.
اون خدای حکیم میدونه چیکار کنه، هم دنیا تو با همین دستورامو بسازه، هم آخرت رو، هم فوق آخرت. خدا میدونه. بنده خدای اومد خدمت آیت الله العظما بهاءالدینی، گفت آقا من دستور میخوام، دستور سلوکی بدید. گفت همین دستورات شریعت. اون توقعش نبود که اینجوری بگه آیت الله العظما. به ذهنش بود که حتما باید یک کار ویژه‌ای بکنه که گفت نه من دستور سلوکی میخوام. از آیت الله العظما بهاءالدین فهمید منم همین دارم میگم همین شریعت. این رو واقعا باید دریافت. بازم بذارید نمونه عرض کنم. علامه طباطبایی تو همین رسالة الولایه آورده. رسالة الولایه علامه واقعا خواندنیه، تو همین فضاست، تو همین بحثاست. میگه من خدمت استادم، ظاهرا این استاد مرحوم قاضی است، اون قاضی بزرگ، اون عارف بزرگ دوران خودش، خیلی قدر بود. گفت ازش پرسیدم کجای دین سیر و سلوکه؟ کجای دین این بحثای معنوی از این دست؟ گفت استادم به من گفت کجای دین سیر و سلوک نیست. خیلی معنا داره. کجای دین تو؟ حتی در انفاقش، حتی در خوشدلیش، حتی در نمازش. ما تو نماز میفهمیم ان شاء الله بعداً یه دوره اگه من بحث نماز می‌کنم، اصلا نماز عینیت خودشو میاره در تمام صحنه زندگی ما، راه داره. و واقعا همین، اصلا نماز اینه. نماز اولا خودشه و بعد حقیقتشو باز می‌کنه. اصلش تماما همینه. یعنی راه تقرب رو به آدم یاد میده. میخوام چی بگم؟ کجای دین رو دیدید که با سلوک نسازه؟ همش اینه. خب این یادتون باشه، این اجتهاد خیلی سنگین میخواد. معمولا هم کسانی که این اندیشه به این فضا و این دسته از مباحث رو همراهی کردن، راه رفتن، تازه میفهمن و بعد وقتی جلوتر میرن میدونید چجوری متسلب میشن در شریعت. جز این راهی نیست. حتی این شکلی عرض میکنم، این رو علامه طباطبایی هم خیلی با دقت توضیح داده تو همون رساله، ولی بعدم میرسادم جز این راهی نیست. اصلا خدا خودش داره میگه بابا راه به سمت من اینه، من بگم نه، تو خدا میگی نه، من خودم بهتر میدونم، نه همین راهه. بله شریعت سطوحی داره، متاسفانه ما برخی از سطوح رو شنیدیم، برخی از سطوح رو نشنیدیم. تو تک تک اعمال سطوحی داریم، تو تک تک کارها سطوحی داریم. این سطوح رو باید فهمید. انشالله باید بحث عمل برتر، اون به اصطلاح روح عمل، اون منطق ناب در دل عمل، اونها رو انشالله بحث کنیم. بعد میبینید واقعا همین هاست که شریعت دم به دم هی ما رو ارتقا میده، میبره بالا، میرسونه به اون جایی که باید برسیم. خب چی میخواستم بگم؟ کجای دین سلوک نیست. چرا؟ چون هر چیزی که گذاشته آخرت من تامین میکنه، دنیا من تامین میکنه، ولی توحید و اون حقیقت ناب بندگی منو هم تامین میکنه. این خاصیت دین. خب این مقدمه رو که گفتیم، یه نتیجه بگیرم، ظاهرا دیگه آخر بحث ماست، یه نتیجه بگیرم. خب شما این رو گفتید، اگر کسی بگوید اقدام اجتماعی چه ربطی به سلوک داره، چه ربطی به معنویت داره، خیلی راحت. اگر دین با همین دستورات گفته من تو رو به خدا میرسونم، بحثش سعادت همینجوری هم تأمین کرده و در این دستورات سراسر اقدام اجتماعی آمده، بلکه یه مرکز ثقلی به اسم اجتماع قرار داده در شریعت ببینم، پس چی باید بگم؟ باید بگم اصلا دین آمده ما رو در اقدام اجتماعی به خدا برسونه. معناش اینه. شما دستورات دینی رو نگاه کنید، دستورات دینی فقط فردی نیست، بلکه بسیاری از اموری که ما فردی تلقی میکنیم دین به شکلی بسته که اجتماعیش هم کرده. تمام صحنه‌هاش، حتی جهاد، دقت کنید، جهاد بابون فتح الله لخاصة اولیائه. میرسیم ان شاء الله. اون تعبیری که حضرت امام همیشه استفاده میکرد، شهید نظر میکند به وجه الله. تو روایت رسول الله آمده صلی الله علیه و آله و سلم. اونجا خصیصه های شهید رو که میشماره، بعد میفهمه شهید ینظر الی وجه الله،
تو جهادش دیگه پر از مسئله چیه؟ اشتغالات اجتماعی است دیگه، همش درگیری در سطح، همش هم باطن رو ساختنه. تو همین جهاد و همین رو یاد بگیریم. ان شاءالله میرسیم. من عرض خواهم کرد بحث‌های رسول الله رو خدمت سروران عرض خواهم کرد. چی میخوام بگم؟ تمام اونچه که دین بسته جهت اجتماعی درش بسیار غلیظه. شریعت ختمی سراسر پر است از این مسئله حرکت اجتماعی. حالا یک دور سوره بقره رو بخونید. من انشاءالله چون بعداً باید از سوره بقره هم یاد کنم، یک دور سوره بقره رو بخونید ببینید چه خبره. انشاءالله میرسیم و میخونیم بحثش رو میکنیم. میخوام بگم اگر کسی بخواد جدی نگاه کنه تمامش رو به شکل اجتماعی بسته، ولی دین میگه من با همین تو رو به خدا میرسانم. من راه رو اینجوری میبندم برات که هم دنیات آباد بشه، هم آخرتت آباد بشه، هم فوق آخرتت برات آباد بشه. به همین مقدار اکتفا میکنم. انشاءالله در جلسات بعد ادامه این بحث رو باید داشته باشیم. عرض خواهم کرد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.